رسیدیم؟ 4 منزل دیگه مونده لالافیس. 4 منزل؟ 4 منزل دیگه مونده بعد. این عزیز جان میگن جوان هستی از 100 گل یک گلت نشکفته. گل گلاب پژمرده شد خلاص شد. این پایکای مسستی میکنه. ما یکم خطا شدم گفتم هیچ نکردین؟ نه او که یگان دوستا ما تیتیت میشینه دسترخوانی جوارس اونجا میشینه بر ما بیسر میشه. بسیار سابق 2 منزل بود که حق 2.5 تا را نداشتن. گرچه مردم سابق پیسه دارم بود غریب نبود کسی. اینمی یک رواج بود که 2 منزل اولیای بسیار کلان. رواج بود یا که مثلا اجازه نمیدادن که زیاد آباد؟ کاکایم چند ساله باشی؟ 52 خواهداشم. خدا مگم دلکت زنده است. نه روزگار ما شما را خراب کردن ولی که من به بچه خیلا اگه بند باشم. سر ما وزمی هیچ خبر نیست. نه من ولی این چک شما خو کی سواد داریم ما یک بی سواد نه خواهش میکنم. این 2 نفر 4 نفر 6 نفر 8 نفر 9 نفر است. حساب کردم. این را بگی باز بین خود تقسیم کنیم. صحیح است؟ باز امیرتان مبارک باشه. خوش باشین. خیر ببینین. گپ زدن نمیتونین. گوشایت مشنوه. گوش مشنوه. خب نمیشنوه. گپ هم زدن نمیتونین. من داشتم که اگروز سر ببینم. من خواستم که ما تا سر ریدارو شدیم. مترک شستاد کرد ما را دید. عید خوب خوش داشته باشی. شکر که جور است. السلام علیکم وطندارای عزیز، بیننده های خوب آریانا نیوز و وطندارای ما که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش های ما را تماشا میکنین. وقتتان بخیر. باز عید قربان براتان مبارک میگم. امروز روز 2 عید است. در خدمت شما هستیم در گزارش ویژه. گپ دیگه می است که من این پیاما را میدیدم اینجا زیاد پیشتان کم است. اینقدر کم هستم که هیچ پرسان نکنین. باز دوستا زود خفام میشن میگن این پیامای ایدی ما را حداقل جواب بده. اما باور بکنین که 3 روز عید در وظیفه هستیم. روز چهارمش که روز شنبه میشه، یعنی 3م در روز جمعه میایه و 4مش هم شنبه میشه. پس اونمو کار ما و رشاد است، اونمو گزارش است. رخصتی باور کنین نکردیم. و اینه میبینین که امروز روز 2 عید است. همراه شما هستیم و شما را بدون گزارش نماندیم. خدا کنه که روز اول عید بخیر سپری شده باشه. قربانی کردین، کرایه را چرب خوردین، یک کمک احتیاط بکنین، خدای نخواسته مریض نشین. و در پهلویش امروز روز 2 عید است. برین عیدی کنین، صمیمیت ها را بیشتر بسازین، پیش بزرگا برین، دستایشان ببوسین. اینمی فرهنگ است دیگه در وطن عزیز ما. بر صورت در این روز 2 عید آمدیم به دیدن یکی از بزرگا که روز گذشته گزارش کارت 4 مسجد شیرشاه سوری هم شما تماشا کردین که کاکا نجیب از ما دعوت کرد، گفت که بیا این خانه، باز اونجا ما شما دیگه قصه را خواد کردیم. ما آمدیم دیگه زیاد گپ نمیزنم، فقط میریم یک تق تق میزنیم. تق میگن یا تک تک میگن یا زنگ دروازه میگن که باز ما ملامت نشم. اگر کدام تغییر ناخوب است که در قسمت چبلی و بوت یا معذرت قبول کنین. میفهمین که دیروز چه اتفاق افتاده. چبلی که کای ما بردن نوام خریده بودم. خب به هر صورت خیر باشه. منطقه کارت 4 پیش یکی از بزرگایی که در همین منطقه زندگی میکنه و روز گذشته هم در گزارش دیدیمش، کاکا نجیب. زنگ بزنیم یا تق تق بزنیم، کدامش؟ خب از اینجا خب معلوم میشه که پاکاری میکنن. کم کم اومیه نمی چهار گرد دروازه گفتی یگان تا کدام نفر خواد بوده قده در پشت خانه ما کسی بانه حرکت ما جنگ میکنن. مقصد زنگ زدیم، خبر دارن تو بی خبرم نمیشه. السلام علیکم. ایام شریف. هم شریف. دعات بادات. خلاجه آغازی. عیدتان مبارک. چه حال دارین؟ خوش آمدید. عیدت مبارک باشه. بفرمایید. صد خو جای میگم تو
بدون کدام سلفه و خانه خود تنظیم فرمایید. چه حال دارین؟ ان بخیر. سلامت هستید. بخیر میگذره. قربانت شم ادریس جان. پسر کلان دومش هست. پسر دوم کوکو نجیب هستن. ادریس جان یک بچه بسیار خوشچهره، بسیار بچه تفخوش اجتماعی. همین کارهای چی را با مخوردام میمانند دیگه. دوم است یا در خانه ما یک چند نفر از باز تق گپا که میشه مونده بگیم. حالا در گپ است یک خورده خانم جنجالا را می داشته باشد. مرا کوکو نجیب گفت بیا هستم. اصلا خانه هستن بفرمایید. بیایم. نام خدا یگانه چیزی را که من اینجا میبینم شما میبینین دیگه. او دروازه را پیش نکردیم مگه؟ نیو گپ نیست چوکیدار. خب خیر از یک بان کال دروازه را پیش کنه. بیا ایره تو دروازه را هم پیش کن ادریس جان. خیر بینیم. این فضاگه که خود کوکو نجیب طرح داده. این فضای گلدانی ها را در دیوارها یادتان است یکی از گزارش‌ها ما زیاد تعریف کرده بودم. در کدام منطقه بود؟ تمام طرف دیمزنگ بود فکر کنم. حافظ جان ما سابق قولی داشتیم یک باز دیگه دولی بسیار گلکاری بود. حالا چون دیگه طبعا روز به روز مدرن تر شد کارتیچا. دیگه وقتی که در بلاک جور کردیم دیگه جای نموند با گلکاری باز دیگه می تر دیوالی را نمیفهم زیادتر در طرف پاکستانی جایا مود است. دیگه باز میره در دیوالا گلکاری آشاندیم که خب طبعا سرسبزی هم به ذهن انسان به چشم و انسان فایده داره دیگه. باز پدر مگذر شوقی گلم است با ماشاءالله در گلکاری خدا کرده. بیشک به خدا. خوب فضا کارام خود جور کردین. اگر کل قصه را اینجا بکنیم محترم خاص خودتان است. موتر از پدرم است. خب بسیار عالی بسیار خوب. آخه حاجی صاحب دیگه بدون موتر جای رفتم نمیتونه دیگه. همین آدم سنن که بزرگم شد باید یک پایکش یک موتر سهولت طلب میشه. باید یک چیز باشه که طرف آدم بره. میمان داری یا نه؟ فکر کنم که نیستن. هیچ نیستن. به خاطر ما خودت فکر کنم یک چند دقیقه ور پس پیش رسیدیم من میخواستم بالا برم دیگه نیستن میمان میمان نیستن. نه تا فعلا خونی. بیای بریم دیگه چی خیر اگه میمانم بود خیر الان میمان دوست خداست که ما خود ما شما ششتیم یک چند دقیقه. بیاین که نرسیدیم. 4 منزل دیگه مونده لالافیس. 4 منزل؟ 4 منزل دیگه مونده بله. نزدیک دیگه بلند نبود. والا ان شاء الله تعالی بعید بدی که بین حتما لفت بسته میکنیم. خیلی جور شکایت میکنن بله ان شاء الله. به خاطر اینا میمونای مستفید و کوهنسال و یک ذره ضعیف و زار و ضعیف که بیای دیگه باز نخواد. کوکو نجیب بابا هم پیاده بالا میشه. ماشاءالله پدرم می زینا برش سپورت از من که خوبتر بالا میشه ماشاءالله. صحیح میشه. این ادریس جان میگن جوان هستی از 100 گل یک گلت نشکفته. کل گلا پژمرده شد خلاص شد. این پایکای مسستی میکنه. دفعه اول استادم میشه ان شاء الله دفعه دوم سوم بخیر اومدن دی جور میشه. آرامتر بالا می عادت میکنن انسان. بالاخره رسیدیم. خب نمو تو بریم. خب همو ادریس جان میگم مهمانخانه جداست. در بعض جاها بازوت نیست آدم باید پیش از پیش تخت بگذاره. بسم الله الرحمن الرحیم. بازم سلام علیکم. دیگه هم هستم اینجا. السلام علیکم. ایام شریف. دعوت ودات عید مبارک. داخل جای بازی. صحت خوب است. بخیر هستین؟ ای بیادر کلان است؟ جانکتن جور است. آجی عجم کردید. خدا قبول کنه. سلامت باشید. یگان تا را از ناز آجی میگن. بله. نه. جان عمره کردن ما. خدا قبول کنه. سلامت باشید. این سن سال نصیب هر کس هم نمیشه. سلامت باشید. قربانت. چرا تشکر. کجاست کوکو نجیب است؟ السلام علیکم. شریف بازم عید مبارک تات بالا. سلامت شما جور هستین. بسیار خوش آمدی اپیتکان. بخیر باشید. خوش آمدین بسیار زیاد تشکر. کوکو نجیب روز گذشته فقط همه قرنامش میفهمیم. این که چقدر دیگه باست با کوکو نجیب معرفی میشیم. این باشه. این برنامه باشه. اما ما یک رقم وار خطا شده. عید نکردین؟ نه
بیا ما رقم آخه شدم گفتم هیچ نکردین نه کردیم او که یگان دوستا ما تیتیت میشینه دسترخوان اینجا ورس اونجا میشینه بر ما بیسر میشه الان هست حفیظ جان باز دسترخوان دیگه اقدر در روزه دسترخوان آور کرده گفتم پس کویره همی هر جایی که دوستا حال اونجا جای کلان ایلا کردم گرد دسترخوان به کل جق جق میشینه اما هر جایی که میشینه پیش رویش هم میوهیش هر چیزش باشه چای صبح بخوریم هنوز که صبح است. ما فکر میکنم کوکو نجیب چای صبح خب ما دیرتر از خواب بیدار میشیم دل ما نمیشه هر چیزی که در خانه حالا میبینید در دسترخوان میوه خوش یک کلچر هم که میگیریم تو مبرایی کل گپ حالا چای صبح بخوریم ما پیشم با صحبت میکنیم خیر بشینیم اگر چای صبح هم نخورده بودیم که شما یک دستک خواد زدیم ما صحیح است همتون مهربانی بسیار تشکر کوکو نجیب برای تو و خدا تیاری از این گرفتم که شما را یک روز بگویم یک نانه که یعنی مردم سابق کابل چی میخوردن برای تو همه چیزا را پخته کنیم معرفی کنیم که بعض دوستا یعنی ببینن که غذای سابق چی رقم بود حال خب کابلی است و اینی چیزا در کل ولایت هست کل مردم بلده غذای خاص کابلی لاندی پلو بود سابقا اینی سبزی پنیر بود ما یک قسم شلغم بته پخته میکنیم شلغم و گوشت شیرین یک ذره شیرین پخته میکنیم یک دفعه بخوری خواد گفتی کوکو نجیب دیگه هر پیری که آمد زنگ بزنی که شلغم بته را پخته کن بسیار مزه‌دار خوبش کتی گوشت مایچه پخته میکنیم که دست بزنی هم در دست گوشت بچسبه و نرم کوکو نجیب باشه انشالله که ما را دیروز دعوت کردی گفتی بیا خانه این آمدیم خانه خدمتت خوش آمدی بزرگ ماستی لطفت است این حال باز اگه بدگیش هم دعوت ما کردی باز او هم خواهد آمدیم هر وقتی که تو بخوایم در خدمت هستم من مشکل مایید نداریم دست این نانو تو را نام خدا مادر عزیز بسیار اگه آشپز لایق است دیگه شیر مرغ جان آدم پخته میتونه کنه خب صحبت های ما را داشته باشیم یا یک چند تصویر ببینن بعد از این باز یک دقیقه دم ما هم راست شود که 7 منزل آمده مال بخیر یک رقم نفسک میزنیم یک چند تصویر ببینید تشکر از شما خدا کنه که روز دوم میدم گفته اگان تا به خیر سپری کرده باشیم ما دیگه کتی کوکو نجیب اینجا قصه را شروع کردیم اولادکایش هم اینجا از بچه هم خدا جوان اینجا ششتن یک ذره که از اینمی لبنیات وطن خود ما خوردیم زحمت هم کشیدن یا چای نخورده بودن خب گفتیم میذارم ما که از یاد استک بزنیم میوه خوش کیت خاص اون را خود هر جای میخوریم و لبنیات بخوریم کسی نمونه نوش جان تنا بسیار زحمت کشیدی خانه آباد بیایم اول از اولادا پرسان بکنیم که چند اولاد دارین اما قبل از او من کوکو نجیب گفتم میرم که یگان تا باز میگه مرا کوکو نگو خار میشه نه افریجان او خود یک احترام میکنی کاکا میگه حالا کدی بچه که باز جای میره مگان ریسپیت که کاکا میگه یا مر میگه ریسپیتر کاکا خود از احترام میگه اگه صدا کنه او بچه یا فلانی سر آدم بعد میگه کاکا میگه خوش میشه اوی خود از احترام میگه نه افریجان تا میکنه مرا بدر کاکا گفت نیستن از یاد بود افریجان او از احترام میگن کاکا یا ماما یا خاله یا عمه خود از احترام میگن اگه صدا میگن نامت هیچ مشکل نیست بهترین گپ است که وقت میگن کاکا صحیح بخیر باشی بچه ها چندان است کوکو نجیب خدا 3 بچه دارم 2 تا دختر دیگه بچه که الان مجیب جان هست که دریس هست باز پسرش خوارکشان است باز زبیجان بچه پس کرکیز دیگه یا خورده کلگی زبیجان کل کار خانه سرش هست میگه خورد که بودی در خانه کل کار سرت میکنن چطور زبی؟ همونطور نیست؟ که اپیزیان یگان جایی که میرم خدا مورده را دور داشته باش که یگان جای پیش یگان دوستا باز قاری ما معموسک بخونه آیت بخون باز یک سوره میخونه میخیزیم دعا میکنه ماجت از این است که بپولی که یک ملا رو ببر میاد خود ما یکی از کمالای دیگه اما ترسا بچه کامپیوتر ساینس میخونه دیگه در مسجد خب مجیب جان یا زبی جان دیگه مجیب جانشان تکنیک ثانوی را
14 پاس فارغ شدن باز اردو بیاد را دم بخش ماشین یا اردوشان از اونجا فارغ شدن دیگه خودشان باز حال میگن که کجا کجا رو خوانده ولی ما بگویم باز چی دچه قبول است امی مجیب جان قبل از اینکه به طرف مجیب جان بریم پیشتر یک سوال دیگه پرسان کردم امو یادم رفت بیاییم که از کاکا نجیبی را پرسان بکنیم که چند سال میشه که در کارتیچار زندگی میکنم شاید یکی از کسایی که بسیار زیاد در کارتیچار گفتی یگان تا زندگی کرده زیاد وقت اینمیجه تیر کرده کاکا نجیب است شما دیگه در قصای ما بگیرین که باز نگوین که این بیادر یادم قصه کرد ما را از خوردنی ما های ادریس جان نوش جان دیگه ادریس جان در حدود 35 ساله در داخل کارتیچار هستیم از اصل پدری ما از تندورسازی کابل هستیم از شهر کنه کوچه تندورسازی از نایه اول بله نایه اول از پدری از اونجا هستیم با دمی شرایط های جنگ های سابق که یک ذره گتواتی شد باز مهاجر شدیم آمدیم پاکستان رفتیم باز از پاکستان دوره امی 2000 بود پس آمدیم اصل پدری ما دست پشت مکتب غازی اونجا خانه داشتم که یعنی بیادران موجه زندگی میکرد از شهر کونک آمدیم و دی جنگا خراب شد پدران مردک باز بچه هر کس فروخت هر کس حق خود گرفت دیگه در حدود 30 سال زیادتر دمی کارتیچار هستیم کارتیچار 30 سال پیش چه رقم بود؟ بسیار آرامی پیزان بسیار تو بلند منزل ها بود مثل که حال امروز 7 منزل بالا شد پیزان سابق 2 منزل بود کس حق 2.5 تا را نداشتن گرچه مردم سابق پیسه دارم بود غریب نبود کسی اینمی یک رواج بود که 2 منزل اولیای بسیار کلان رواج بود یا که مثلا اجازه نمیدادن که زیاد آباد خودم مردم هم بخیلم تصمیم گرفته بود مثل که از همین 2 منزل 2.5 منزل کسی بالا نمیکرد یا دولت نمیمون دولت کار نداشت هرچی که آبادی کنی خوش میشه خب البته مردم هم همین چیز کل کارتیچار 2 منزل و خشت خام حال کس خشت پخته و خشت خام اپیزیان دشت مریضی نبود نم نبود رطوبت نبود بارش سرد بود زمستانش گرم بود دیگه باز اینی پسونا که رژیما تغییر کرد کل بلند منزل جور کرد مثل که یک سیالی و شریکی واره کل بلند کرده رفته نفیزه صحیح حال یک ذره سیالی و شریکی گفته خودتو نمو گپا شد که بیادر 7 منزل آباد که 2 13 منزل اینما تو بیادر خب مقبول شده میگن اگر یک ذره ناساز هم شون که سیالی و شریکی که بخیر آدم باشه صحیح دیگه بله مقبول شده شاره یک مشکل کلان اپیجان سابق در 1 متری ما که دولو میگرفتیم بچه حال ما در 70 متر بر ما میبره خوی مشکل بر ما پیداشتی بلند منزل ها و یا نفوذ زیاد شد او پایین شد رفت او مصرف زیاد شد سابق دیگ اولی یک زن شور کرد یک 3 تا 4 تا اولاد بود حالا این مثل بلاک ماره در ما فقط 5 تا اولاد ما بود زن شور دیگ اولی بسیار کردم این حال دینمی اولی 13 فامیل است مر کدم همی 6 تا خدا را اولاد این حساب کنی چقدر شد دیگ امو چیز است نمیگه تو بیار و روزیش خدا میتنه روزیش خدا همه ترسه پیچه میگن خب ولی باز با رسیدگی مشکل است خوب تعلیم کار داره تربیه کار داره لباس کار داره خوب مردم های سابق خود نبودن خب سابق هم تو چیزا نبود پیچن این موبایل و تلویزیون ها و یا کل مردم هم تو ساده خوب بشه حالا باز من زیاد تاثیر چای نمانم از خوردن چای که شما چای هم نخورده بودین که نجیب یک لغمت رو بگم مکتم ادریس جان گپ بزنم ادریس جان عید مبارکی خو ما خودت کردیم کت رفیقای دیگه هم عید مبارکی کردیم پیشتر که نجیب گفت که رشته فکر میکنم گفت از خودش پرسان کو ما پرسان بکنیم که چی را خوانده ادریس جان ما لالافیز 14 پاس رشته ماشین فارغ هستیم البته بعد از دوران مکتب دیگه باز بعد از ختم دوره دیپلم لیسانس خود در رشته اقتصاد گرفتیم مک دیگه با مستری بخیر پلان دارم مک ان شاء الله که شاید دمی خزانی شروع کنم مک بشک خلاف رشته باز کار میکنی حالا رشته دیگه بوده که حافظ جان 5 ساله دوره دیپلم خب رشته ما در 3-4 کشور دنیا بود رشته ماشین تکنولوژی روسیه است آلمان است دیگه امریکا نفهم شاید یک 2 کشور دیگه باشه که در سابقه از جامعه اتحاد شوروی بود
دیگه چی نداره تو رشته عام نیست که بتونی لیسانس بگیری درش، مشخص در رشته ماشین یا مستری بگیری، اما مکس تا 14 پاسی دارن. خیلی ببینیم بچه کلان دیگه مجیب جان هست ها؟ مجیب جان هم خدا کلپ هم میری مجیب جان؟ میریم که جناب یک رقم تو عوض کردم ما یک چند وقت رفتم کمر مایبی شد دیگه باز والا باید آدم احتیاط کنه کم. بله اگه احتیاط هم نکنی نمیشه نه جانا باید احتیاط کنه. کلب رفتن حالا خرج خانه را مکمل کاکا نجیب بودم کلب باید بیتی بدون که سر جانت مصرف نکنی تیار نمیشه. تیار نمیشه. یعنی مجیب هم سر جانش مصرف میکنه. کم لالا فیس. کم. در خانه خو سر صدایش نمیبره به خاطر کچالو تخم ایجا زیاد خودت. ها؟ لالا فیس دمی خوراک یا باز سرمایه سر صدا نیست. چیز نمیگن. نه خیر نه. والله خوشبخت است یک چیز نمیگم. ما یک چند وقت خوردم بخی گفتن بعضیم کلاب خداحافظی که تو بخی ما را ضربه اقتصادی زدی در خانه. نه باز ما را چیز نمیگن لالا فیس. والله خیلی بشکت کاش که مرا هم تو چیز نگوین که ما کلاب برم پس از سر شروع کنم. خب ما کمک خداوگار کردم کم تجربه بودم. مجیب جان در سال کجا رساندی خود بیا. لالا فیس ما مدرس جان از رشته ماشین 14 پاس فارغ شدم و حقوق علوم سیاسی را باز خواندم. بعد از اینکه از رشته ماشین فارغ شدم یعنی حقوق علوم سیاسی را بله حقوق علوم سیاسی به خاطر که مو رشته دلخواهیم بوده دمو رشته را پیش بردم. خیلی بینید چطور که اردوی بچه ها رشته ماشین انتخاب کردن بدل خودشان بوده که یا سابق کپیجان فقط دوگانه ای واره بودن هر کدامش که هر کار میکرد تو دیگه شما یا که مکتب خلاص کردن باز شوق کردن در تکنیک صنایع باز رفتن امتحان دادن اردوی ازی باز اردوش تمونچه کامیاب شد باز اردوش همه تو پیش رفت اردوش باز پلان داشت که یعنی اردوش پس اقتصاد بخونه تو پیش خود گفت که اردو ما بیکار نمونیم باز یکی اقتصاد رفت یکی دیگر رفت دیگر رشته خود ازد که یعنی یک بیکار بانیم یکی ما در یک رشته بیکار بانیم و سابقی گپام نبود کار بارشان یعنی دمو چیزا خوب بود دمو درس یایشان دیگه حال کس لالا فیس می رشته ماشین که ما خواندیم قرار شنیده های او وقتی که ما در اونجا رفتیم امو اساتید میگفتن که رشته ماشین در اینجا بسیار تا کم مردم میگیرن رشته ماشین یعنی دست کم میگیرنش. رشته خوار بود افغانستان یا قدر کسی چی نمیکردن مارزار بود جانا همی برادر ما که موتر ساخته رضا جان موتر ساخته اگر اینمی رشته ماشین ما شما رشد زیاد داشته باشه یعنی همگی بفهمه تکنیکش هم دلچسپی داشته باشه که بخونه موتر جور کردن پیش ما و خوردن وره می باشه یعنی نقش داره دیگه 100% اجزای داخلی موتر لالا فیس مربوط به رشته ماشین میشه. شاید رضا جان اگه شاید ویدیو رو ببینه یا برنامه رو ببینه اونا خوبتر میفهمند که شاید کارشون زیادتر پیش ماشین کار بند شده باشه و در افغانستان متاسفانه نداریم ماشینایی که باید داشته باشین طبعا نداریم ماشینا و کارخانه صنعتی دیگه طبعا یک 4-5 ماشین داریم ما در سایر خواندیم در 4-5 ماشین خواندیم بعد از اینکه ما تحقیق کردیم که رشته ماشین بسیار رشته کلان است دیگه در دیگه دنیا یک رشته ماشین تقریبا 100 دانه ماشین کار دو چیست یعنی عضوش هست 100 دانه ماشین تولیدی مربوط یک رشته ماشین میشه یک ماشین تکنولوژی میگن 100 دانه زیادتر یعنی حد مهم است با ارزش است البته فکر کنین که رشته ماشین ستون فقرات یک کشور است ماشین آلات تولید جان بوده که موتر یک مشکل داره که میری پیش خراتکار یا او چیزایی رو میگه اون مردکت استاد میسل میکنه تو از کجا یاد گرفتی یا میگه ما همین رشته رو خواندیم رشته ماشین با میلی بالموی هم کده باریکتر یا کار میکنه دیگه خود دیگه دایش ملک ما شما ولی نمیتونه خیر ناملایمات توانیم کالی دست باز اگه سرش گپ زنیم قصه بسیار خیر روز دوم عید است اونم امرای زبیجان دور است زبیجان دل مغورک از زبیجان اون طرف کامرا سعی کو دست بالا بر بینیدا ام تک دست بالا کنیم تا زبیجان از ما دور شش یک بچه بسیار زحمت کش دور دمون شوندن که چیزی کارش رفت آمد بکنه خب خیر یک چیز دیگه که زبیجان اگه تو میجه میای مشکل نداره بیا اینجا در پالی ما بیا که باعث نشه که بگوین که این زبیجان هم ندیدک
زویجان با فکرم که زیاد مانده شدی بیادر آمدی و رفتی و بیادر مربا را آوردی و پنیر تخم ها قیماق بله. مانده خونه نه زحمت نیست. روزای زیاد سرت کار میکنی نه خو وظیفه ماست دیگه باید انجام بدیم، کار خانه است. نه برو نام خدا معلوم میشه که بچه با تمکین از چیز نمیگه در خانه ما هست یک تا او کلش خراب میشه زود که با زیاد بگوشه کل کارم کنم کل کارم کنم او دگاه یعنی دقیق روز گذشته روز اول عید بود کجاها رفتی کاکا نجیب اپیزان یک خالم است سابق مادر کلانم بودم خیرخانه و دور خدا بخش فوت کرد یک خالم است خیرخانه روز اول به احترام از او چرا که مادر خود زیاد دوست داشتیم خدا بخش فوت کرده به احترام مادر پیش اول پیش خالم ما میریم خیرخانه او را دیگه باز در چیزی که دوستاست میبینیم باز میم روز اول خلاص میشه خانه خود انال روز دومی دوستا باز خانه ما آمده میره باز ما دیگه اینا در بینش ما میبریم یگان جای ما تو میریم زود ایدی کده پس میم که دوستات پیش دروازه نره صحیح و یگان تا که گلام میکنه در موقع شما موقع گلایی است کاکا نجیب که هیچ پرسان نکن قربانی کردی دیروز از جان خدا قبول کنه خدا قبول کنه یک تا یا چند دانه اپیزود دو تا یک دانه از دوستا پیسرایی کرده بودن یک دانه برای خود ما قربانی کردیم کاکا نجیب آدم راستگوی است اگر نمیتونست که بوی کمون هم نکرده اما امید روز راست آدم صادق راست میگه خند اینی کامرا که هست اگر دروغ بگویی کل میبینید پس برات اول میتونید چرا دروغ گفتی دروغ نمیگم چیزی که مردم همون دوستا پیسرایی کرده بودن جواب یک دانه گاو بر از او گرفتیم یک دانه بر خود گرفتیم اپیجان مجیب جان چه خوب یک گپ زد گفت دادان ما دروغ نمیگه خادمای صادق همه تو راست دیگه یک مطل است میگه کج بشید راست بگو همون گپ واقعیت است راست است نه دو گپا شک ندارم کدام جای تکرار پرسان کنی که اگر دروغ گفته باشیم دو گپا میشیم که والا دقیقاً یک چیز است که کاکا نجیب از او دوره کارتچار از او مردمای با فرهنگ است که سابق قسم میکنه که دگرا میرفتی اگر کسی میامد بزرگ می بود از ترس خود گوشه میکردی کدام بی‌نزاکتی نشه مثلا این کاکا نجیب از اونو مرد از اونو دوره هستنی ها سپی جان حال در بلاک ما منزل هفت هستیم و دیگه بالا میشم تیز در خانه من میگه چرا تیز بالا میشه میگم کدام سیاست دروازه رو نکنه موضوع اساس یک نفسک میزنیم من میگم از این خاطر موضوع بالا میشم کدام سیاست نکنه امیر خب به هر صورت نوش جان بکنین یک چند لقمه از امی خوردنی ها خب بگیریم بخوریم اونجا یک میمان کوچک ویژه هم داریم نامش آرش جان هم است که ما هست کارش خوب هستی شما خوب هستین؟ قربانت دید مبارک شما مبارک کاکا فیز نوش جان چطور بدلت است؟ بله نوش جان خب یک چند لقمه بگیریم که ما در رقم قصه کرده رفتم دیگه خو یک لقمه خوردن ما اید نخوردن نقص نکنیم همون میگم مهربانی تشکر از بینندای من که تا بالا با ما بودن فرصت تمام است با کاکا نجیب خداحافظی خود کردیم اپیزیان چند یک روز بیک یک شلغم اما تو ما گوشت که شلغم یک ذره بولا داشت میپرتیم یک مزه خاص میکشه یک روز باز بیا از غذای اصیل ما رو بخیاو کردیم از این غذا برای سیر است کنیم که باز شما خوردی میتونی برای کل بگوی که مزه داره نداره یعنی هم دوستام هر کس که شوقش میاد خوش داره پخته کنن مزهش رو ببینن کاکا نجیب از شهر کونه کابل از او کابولیای اصلی هستند مردمای بسیار با فرهنگ بسیار میمان نواز در پهلویش یک شلغم پدره که گفت او رو دیگر کس جور کردن نمیتونه بر صورت اگر زنده بودیم خاط آمدیم از مجیب جان هم بسیار تشکر اما تا ما مبرایم که مجیب جان ادریس جان برازیا خوب است که ازم شونانشان خود دیگه پایین نشو اینو میگه دیگه خداحافظی میگیریم دیگه ما بخیر میریم ببینیم که دیگه کجا رفته میتونیم کجا میبریم بیننده را بسیار تشکر
بسیار تشکر. لطفتان عید است. خوب و خوش داشته باشید. سلامت باش، خدا نگیره. بسیار پایین زیاد میشین تشکر. لالافیس. بیا برو تام بشین. نجیب ترانه. نه لالافیس پایین میشین. خوبه که. الان نگهدار. خداحافظ. ریکارد هستیم. تشکر از اینکه با ما هستین. در این روزا دیگه مسئله استاد شدن و تصویر سایه و هفته و مدقسه چیزا نیستم. به خاطر کی دست هر سو که دلم شد میرم دیگه، اینم تو تام بیا. من هم میخواستم که از موتر حرکت کنم، گفتم ریکارد کردی گفا. فضای کارت 4 میشه؟ بین کارت 3 و کارت 4 و پل سرخ همه تو میشه نه؟ دکانا بسته است. در این قسمت ها با اونمون طرف از این طرف دالمون که آمدیم مثل دکانا غیر دکانای سوپرمارکت و مسئله خوردن یگان کوک یخ در این چاشت که اون کرایای چرب جور میکنین امی کوک که میخواین دمی سرش میزنین گفتی یگان تا دیگه از یک سخو میگن ضرر داره، از یک سخو کیف هم میکنه در این هوای گرم. ولی من نمیخورم، یعنی خوراک فروشی ها و سوپرمارکت ها باز است دیگه چیزا نه. کمک پیشتر میریم چشم ما به امی کارمندای تنظیف خورد. از یک طرف روز عید است، از یک طرف یا مصروف کار و وظیفه. درست است که ما هم کار و وظیفه داریم ممکن، ولی شاید نسبت به اینا کمتر. بیاییم که خبر از امینا را بگیریم، پیش از امیا بریم. حق از امیا هست نیست دمی روز عید، پیش از امیا بریم یک خبرشان خو حداقل بگیریم اگه ایدی داده تانستیم یا نتانستیم. سلام بیادر. سلام. ایام شریف، عید مبارک. داخل آجی آغازی صحت خوب است؟ ایام شریف، عیدت مبارک. داخل آجی آغازی بخیر هستی؟ کجاست این دیوالای دیگه؟ خوب هستین؟ خیرتی است؟ من پیششان برم اگه کار ندارن یا بیا. خب بخیر باشه. چی گپ است؟ یک دقیقه خی وقفه بگی. خیرتی است؟ فضل جور خدا هستی؟ قربانت بخیر. نام چیز؟ نام مایداد. ایدر جان. مربوط نایه سیست؟ نایه سیستم. تو یک استاچک تصویرت بیا. قربان. ایدر جان. نام خودت چی است؟ سلطان محمود. سلطان محمود غزنوی رو میشناسی؟ میشناسی یا نه؟ کسایی چه شنیدی؟ قربانت. صحیح. خیر باز من برات قسم میکنم. خب بعدا. حالا امروز روز دوم عید است. صحیح؟ جانا. شما امروز هم در کار آمدید؟ اولی بیادر نوبت است از ما بود. مبارک. اولی دیگه کس بود، دومی دید ما سیمه ما آمدیم. اولی دیگه کس بود، دومی شماست. ما سیما. خب دیروز یعنی شما عید کردین؟ دین روز عید کردیم ما. صحیح. چکر زدی؟ والله چکر نی. فامیلی سوسور چی چکر بره؟ عجیب خالی چی چکر بره؟ مردم بسیار مشکلات زندگی بیاشته. همی وظیفه هم هسته و همی چی هم هسته نمیشه. مشکلات قبول دارم. پیسک نباشه چی کنی؟ عجیب خالی چی نمیشه. ایام شریف. خدا غیر دربار. عیدت مبارک باشه. داخل آجی صحتت خوب است؟ شکر دنیا. بخیر هستی؟ شکر. قربان. کاکایم چند ساله باشی؟ 52 خدا شد. خدا مگم دلکت زنده است. نه روزگار ما شما را خراب کردن، ولی که من سر بی بچه خیلا اگه بند باشم. سر ما و زمین هیچ خبر نیست. نه من ولی این چک شما خو کی سواد داریم، ما یک بی سواد مردم. نه خواهش میکنم. تو سواد به سوادایی هست که سواددارا را جواب میگه. تجربه دارن، تجربه پدر علم است. قربانت. حالا امروز دیگه به وظیفه وقت دادی؟ دیروز عید کرده بودی یا با صبح عید میکنی؟ نه دیروز در نماز جو عید بودیم. عید کردید نه؟ بچه ها زیاد بودیم. بچه آمده بود، باگش نامده بود، باگش آمده بود. کاکای میره خودتم مبارک. ایام شریف. داخل آجی آغازی صحت خوب است؟ شکر. بخیر هستی؟ بخیر باشه. قربانت. کجا رفت کاکای؟ بیا در پالیم باش. کجا میری که من به احترام شما آمدم که امروز شما را تصویرایتان مردم نشان بدم که خیر ببینین، خانه تان آباد، در روز عید حداقل هستین، خدمت میکنین. این کلان گپ است. ما حق داره، هم اسکری، هم زحمت، هم تکلیف، هم هر چیز. تکلیف بکشیم بازم کم است.
در بین شما کی میوه خوش خریده؟ والا میوه خوش چی دروغ بخریم هیچ کدام ما خودتام نخرید؟ نه والا. آقایم خودت؟ خودت؟ نه نخرید. باگش یگان توش کم تونگ بادام پشتگه گرفتم و رواج خانه جور شد. باگش نگرفته چی برای دروغ بگوی؟ باگش اولش ما نگرفتیم، بابا نگرفته، امی نگرفته. اندیوالا شدیم یک شم کار میکنیم. شاوید شد دیگه ما 500 داریم، یکی که ما 600 داریم. تم بیا خدا مهربانه، توکل به خدا. اینه دیگه خب باز اینی رقمش مزام نمیکنه. دیگه ایده. الله مهربان است. ریاست بابا میگرن نه به ما ضرورت نیست که بگیریم. خدا امی رواج جور شود، رواج فامیلی جور شود. بیا خیر باشه. خوبترین عید کدام عید بود برات کاکایم؟ چند سال پیش؟ در دوره کرزی. در دوره کرزی. چی کار میکردی وقت؟ این نمیشارولی بود. اینجا خامه بود کلش یک وقت. چی میکردی باز کاروبار تو معاش تمقه بود وقت هم که حال که از سال من نمیفهم یعنی به می اندازه بود؟ نه موقع 5000 4000 5000 7000 زمان 5000 خیلی تو باز خوب بود برای دوره خوب بود چرا خب؟ از آن بود، روغن از آن بود، برنج از آن بود، پیسه برای ما میمون. حال نمیمونه. خدا خبرت بگویم. حالا اگر 20 هم داشته باشی نمیشه. 20 هم داشته باشی نمیشه. حال میشه. حال قیمت است حال قیمتی نمیشه. ایت نمیشه. سابق میشه حال نمیشه. صحیح. خیر ببینی خدا جان جور به توکل سلامت باشی. موفق باشی. بازم مبارک باشه. قربان. چند نفر هستین اینجا؟ اینجا هستیم یک 10 نفر خدا گردن ما نگیره 9 نفر 10 نفر هستیم. کجاست خیلی رفیقای دیگه تا پیش هستن بگویشم مصیف هم کاربار خدا هستن. خب 2 4 6 زرنجکار ما هستن. خب زرنجکار اونجا 6 تا زرنجکار ما صحیح. 2 نفر است که زرنجکار. زرنجکار ما حساب بدیم. 2 نفر واس 2 نفر هم واس. باش من چقدر مرا ایدی دادن خو تو ایدی صحیح ندادن. بیا خدا مهربانه. خیر. و اگه کم بود دیگه باز ما و شما باش کال پیسه خورد نبرایا. صدقه شده مشکل نه. خب در مجموع چند نفر هستین؟ در مجموع خیلی کلش یک بطلبم براتون. خیلی اجازه مرا میدیم. بیاین. بیاین ماما بیاین. تشکر از شما که با ما هستین. ما یک نفر به نماینده میتون بازی ها بین خود تقسیم بکنن. صحیح است؟ این 2 نفر 4 نفر 6 نفر 8 نفر 9 نفر است. حساب کردم. این را بگی باز بین خود تقسیم کنید. صحیح است؟ باز امیدتان مبارک باشه. خوش باشین. خیر ببینین. باز تا کدام مسیر امروز پاکاری است؟ پل سرخ. پل سرخ. باز رخصت است. بخیر. حاضریتان تا چند بجه است امروز؟ امروز تا 1 بجه است. تا 1 بجه. باز صبح دیگه تیم میاد. دیگه تیم میاد. برین خوش باشه. شما خوش باشید. عیدتان مبارک. بسیار تشکر. با عزت باشه. الله نگهدار. همین کاکای ما یک دفعه ببینم. خیره. ایام شریف. عیدت مبارک. داخل آجیا و غازیا. گپ زده نمیتونی. گوشایت مشنوه. گوش مشنوه. خب نمیشنوه. گپ هم زده نمیتونی. چقدر سخت است. یگان وقت یگان چیزی که میبینیم به مون نعمت‌ها و حکمت‌های پروردگار باید سپاسگزار با جان جور ما و می که چشم ما جور است گوش ما جور است. یعنی برای بیننده گفتم که کل ما باید به خاطر که گپ زده میتونیم مجتمع باید شکرگزار باشیم. دیگه باز دل تنگ نمیشه. عادت کردی. شریف عید مبارک داخل آجای غازی. صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ همینجا یک باش که این بچه میگه اوست اجازه نداریم که یگان ذره سایه. خوب هستی؟ شکر بخیر. کجا بخیر؟ موتور از خودت است؟ شکر از خودم است. کجا میری بخیر؟ حالا هم یه سوری در پارک آبی آورده بودم. پارک آبی؟ حال پس بخیر میری؟ بخیر برنتون خیر. کار برم؟ والا روز ما کار است دیگه چی کنیم؟ خب عید کردی؟ عید روز اول کردیم دینا روز بود دیگه. دیروز؟ باز دیگه عید نکردی؟ دیگه در کاره. حالا در ما روز گفتم در وظیفه هستیم. یک رفیق ما گفت ما که در خانه هستیم چی کردیم که بیادر تو در وظیفه میره. حداقل برو مصروف میشی. به هر حالت شکرگزار باید باشی. بخیر باشی. قربان شم.
تشکر از اینکه ما را دیدی. حالا من خوش دارم که امید داشتم که یک روز تو را ببینم. من خواستم که ما تو سر میدار شدیم. مترک شستاد کرد ما را دید. عید خوب خوش داشته باشی. شکر که جور هستی. برای بیننده ها کدام گفتنی داری بگو. گفتنی ما که برای کلا که بیاگه عید خوش رو پیش رو داشته باشه. برو کار روشن ماندی تیل نخوره. هیچ گپی نیست. تیل نخوره. برو بخیر باشی. ما همیشه که تمرین رفیقای دقیقم قصه بکنم. صحت خوب است؟ جانا که جور است. مبارک. از شما همچنان. پیشتر جلالا این گپ میزد باز ما تو گپ زدن نتونست. سعی زنده باش. گزارش ما به پایان رسید اما روز دوم عید تا هنوز مانده. شما کوشش بکنین که یگان جای برین تا ناوقتای شب هم میتونین که طرف برین بخصوص به خاطر از اینکه هوا سرد می باشه ناوقتای شب. اگه موتر شخصی باشه باز تاکسی هم هست موترهای طرف میره دلتان جمع باشه. باز عیدتان مبارک باشه. ما را از دعایتان فراموش نکنین. همین نمازکایتان هم بخوانین. یگان تا باز روزای مناسبتی یک سر از سجده میزنه و باز دیگهش اهل عالم که میخوانه یا نمیخوانه. اینی بچه هم بسیار نمازخوان است. 5 وقت هم تو در خانه که باشه خود نام خدا هیچ نمیمونه از پیشش نماز. برصورت خداوند همه ما و شما را حفظ بکنه. قلبا سپاس که گزارش روز قبل دیدین. این گزارش هم ببینین. باز اگر ندیدین من از پیش شما گله میکنم. بسیار تشکر. تا فردا روز سوم. خدا حافظ.